خیال میکنن دارن پیشرفت میکنن. همین تجربه 40 ساله قبلی رو باز دارن با کمال بیعقلی همون رو تکرار میکنن. خب بابا شما در این مدت فشار سیاسی آوردید، فشار اقتصادی آوردید، تبلیغات فراگیر کردید، حمله نظامی کردید، حمله امنیتی کردید، رژیم صهیونیستی رو تقویت کردید، همش به خاطر اینکه بلکه بتونید جمهوری اسلامی رو از بین ببرید. تونستید از بین ببرید؟ جمهوری اسلامی یه روز یه مجموعه‌ای بود، نه اقتصاد داشت، نه ارتش داشت، نه امکانات نظامی داشت، نه امکانات دیپلماسی داشت، نه بلد بود. سابقه نداشتیم، تازه داشتیم تجربه میکردیم. اون روز شما نتونستید غلطی بکنید. امروز جمهوری اسلامی همه چی داره. نگاه نکنید به اینکه قیمت فلان کالا بالا رفته. خب بله، از این قضایا اتفاق میفته. یه مقداری بی‌توجهی است، یه مقداری نابلدی است، یه مقداری هم خباثت دشمنه، موجب میشه که یهو مثلا شما ببینید گوشت قیمتش فلان شد. اینا اتفاقاته. اما حرکت عظیم این انقلاب، حرکت عظیم جمهوری اسلامی، این باز شدن دست جمهوری اسلامی در منطقه بلکه در دنیا، اینی که آمریکا با همه ادعاش اعلام میکنه که میخواهد در مقابل جمهوری اسلامی بایسته. خب میایسته و هیچ غلطی هم نمیتونه بکنه. این نشون دهنده این است که روشی که آمریکا در پیش گرفته توی این 40 سال روش شکست خورده است. این بی‌عقلا باز دارن همون روش رو تکرار میکنن. اینجا مرکز مقاومت است.